پدر با پسر گفت بقر که تو آدم نشوی جان پدر. حیف آن عمر که ای بی سر و پا برای تربیت کردم صرف. دل فرزند از این حرف شکست، بی خبر از پدرش کرد سفر. رنج بسیار کشید و پس از آن زندگی گشت به کامش چو شکر. عاقبت شهرت و والایی یافت، حاکم شهر شد و صاحب زر. چند روز بگذشت و پس از آن امر فرمود به احضار پدر. پدر آمده از راه دراز نزد حاکم شد و بشناخت پسر. پسر از غایت خودخواهی و کبر نظر افکند به سر و پای پدر. گفتی که آدم نشوی، تو کنون حشمت و جایم بنگر. پیر خندید و سرش داد تکان، این نقطه برون شد ز این در. من نگفتم که حاکم نشوی، گفتم آدم نشوی جان پدر. بگذرم چون از جهان یادم کنه، در کجای گفته فریادم کنه. بعدی مردن تا نگردم بی نشان، ذکر خیر دوستان شادم کنه. گر خطای رفت از من معذرت، خطا بخشید و آزادم کنید. یاران و برادران مرا یاد کنید، تابوت مرا ز چوب شمشاد کنید. تابوت مرا قدم قدم بردارید، در خاک سیاه مانید و فریاد کنید.